آیا به این فکر کردید که زمانی که طول میکشه تا زمین هر روز به دور خودش به چرخ کمی کنده؟ چطوره که سرعت همه چیز رو زیاد کنیم؟ اونم خیلی زیاد. چه بلایی سر طول روز ما میاد؟ چه تغییرات جغرافیایی یا آب و هوایی رو خواهند داد؟ و چه زمانی زندگی در روی زمین از بین میره؟ این اتفاقیه که میفته اگه زمین با سرعت نور بچرخه. سلام، اگه این ویدیو رو از چنل یوتیوب میبینید کانال ما را سابسکرایب کنید و لایک و کامنت یادتون نره چون باعث دلگرمی ماست. زمین یک دور کامل حول محور خودش رو در 23 ساعت و 56 دقیقه و 4.1 ثانیه میچرخه و همه جا هم سرعت یکسانی نداره. سرعت چرخشی زمین با توجه به فاصله‌ای که از قطبین دارید تغییر میکنه. اگه در خط استوا باشید سریع ترینه و سرعتش 460 متر بر ثانیه است. در قطب شمال یا قطب جنوب آروم ترین سرعت رو داره که از نظر فنی اصلاً حرکت نمیکنه. این چرخش هست که زمین رو برای حیات مناسب کرده. چرخه شبانه روز یا تغییر دائمی بین شب و روز باعث میشه که این سیاره دمایی داشته باشه که قابل زیستش میکنه. چرخش زمین نیرو محرکه الگوهای آب و هواییه. حتی امواج هم تحت تأثیر چرخش زمین قرار میگیرن. پس اگه سرعت این چرخش رو زیاد کنیم، آیا باعث میشه آب و هوا کلاً بی‌ثبات بشه؟ اگه سرعت چرخشی رو 45 صدم متر بر ثانیه افزایش بدید، روزهامون 1.5 دقیقه کوتاه‌تر میشن که ممکنه اصلاً متوجهش نشید. ولی حتی با کوچکترین افزایش سرعت، سطح دریاها چندین سانتیمتر بالا میاد یا چند اینچ. آبی که اطراف قطبین وجود داره به طرف استوا حرکت میکنه. اگه این افزایش سرعت رو 45 متر بر ثانیه کنید، اون موقع هر روز فقط 22 ساعت خواهد بود و شروع میکنید به گیج شدن. انگار هواپیما زده شدید. به علاوه باید چند روز دیگه هم به سال اضافه کنیم. ولی برای سطح دریاها یه تغییر اساسی رو خواهد داد. اقیانوس‌های دنیا در استوا بین 9 تا 20 متر بالاتر میان. جاهایی مثل نیویورک، ونیز و بمبئی به زیر آب میرن و میلیون‌ها انسان بی خانمان میشن. اگه سرعت فعلی چرخش زمین رو 2 برابر کنیم که به 920 متر بر ثانیه برسه، اون وقت فاجعه رخ میده. آب همه جا رو فرا میگیره به جز کوههای مرتفع. کوههایی مثل کلیمانجارو یا بلندترین قله‌های اندیز. ماهواره‌ها هماهنگیشون رو از دست میدن چون باید سرعتشون برابر با سرعت چرخش زمین باشه. این باعث میشه که در ارتباطات، پخش‌های تلویزیونی و عملیات ارتشی اختلال ایجاد بشه و تغییرات اساسی در آب و هوا مشاهده میکنید. هوا از رطوبت سنگین میشه. مه غلیظ، ابرها و بارون دائمی در مناطق نزدیک استوا همیشگی خواهند بود. اگه باز هم سرعتش رو زیادتر کنید، به نقطه‌ای میرسید که میتونید پرواز کنان از سیاره بیرون بزنید. این به این دلیله که نیروی گریز از مرکز چنان قوی میشه که میتونه بر جاذبه غلبه کنه. چنین اتفاقی در سرعت 7886 متر بر ثانیه رخ میده و شما بارون برعکس رو تجربه میکنید. بله، قطرات آب به جای اینکه پایین بریزن در جو بالا میرن. اگه سرعت رو به 11,000 متر بر ثانیه برسونید، پوسته زمین در قطبین صاف میشه و در استوا ورم میکنه. زلزله‌های بزرگ سر تا سر سیاره رو فرا میگیرن. احتمال اینکه چیزی روی زمین باقی بمونه خیلی کمه. ولی اگه بخواید سرعتش رو بازم زیادتر کنید و مثلا به سرعت نور برسیم، اون موقع اوضاع قمر در عقرب میشه. اگه زمین با سرعت 299,792 کیلومتر بر ثانیه بچرخه، اون موقع 652,000 برابر سریعتر از سرعت فعلیش میشه و ابعاد سیاره تغییر میکنند. زمین از یک کره به یک دیسک مسطح تبدیل میشه.
شما هم همینطور، همراه با هر شیء دیگه‌ای. و بالاخره میتونید بگید که زمین مسطحه. چرخیدن با چنین سرعتی باعث اختلال در عملکرد زمان روی زمین میشه. زمان اونقدر آروم میشه که نهایتاً متوقف میشه. شما در زمان منجمد میشید. پس بیایید امیدوار باشیم لحظه آبرومندی باشه. زمین میتونه به یه سیاهچاله کوچولو تبدیل بشه. دلیلش اینه که اگه شیئی با سرعت نور حرکت کنه به جرم بی‌نهایت میرسه. آره، دیگه اینجا هیچ چیز زنده نمیمونه. شاید اگه زمین شروع کنه در جهت مخالف چرخیدن، شانس بهتری داشته باشیم.